در این ویدیو میخوام بازی‌هایی رو بهتون معرفی کنم که برای تمرین اعداد میتونید انجام بدید. این ویدیو برای والدین و مدرسین میتونه مفید باشه. لطفاً با من همراه باشید. اگر ویدیو مربوط به اعداد رو هنوز ندیدید، قبل از تماشای ادامه این ویدیو بزنید روی لینک بالای صفحه و ببینید. بازی اول یا first game که خیلی هم آسونه و والدین میتونن با بچه‌ها در منزل انجامش بدن. فلش کارت هایی از اعداد تهیه کنید. از فرزندتون بخواین اعدادی رو که شما میگید بسازه. 16 59 31 8. بازی دوم یا second game. روی برگه یا یک تخت وایت بورد مجموعی از اعداد بنویسید. تایمرتون رو روشن کنید و اعداد رو بگید و زبان آموز یا فرزندتون باید اعدادی رو که شما میگید پیدا کنه و سریع پاکش کنه. Second 15th 3 1 First 20th 96 96 Third. بازی سوم یا third game. این بازی میتونه به خلاقیت و قوه تخیل زبان آموزان خیلی کمک کنه. یک عدد بنویسید و از بچه‌ها بخواین باهاش یک شکل درست کنن.
به وبسایت esland.ir سر بزنید و از مطالب رایگانی که در سایت گذاشته میشه استفاده کنید و اگر مطالب این کانال براتون مفیده لطفاً سابسکرایب کنید.